امروز میخوایم با یه روش خیلی آسون توی تابه روی گاز یه جوجه بی نهایت لذیذ و آبدار درست کنیم. برای شروع سینه یا فیله های مرغ رو به اندازه های کوچیک برش بزنید. بعد هم بریزید توی ظرف، بهش ماست 7 یا هر ماست سفت دیگه ای رو اضافه کنید. زعفرون غلیظ، روغن زیتون یا روغن مایع معمولی، آب لیموی تازه و ادویه ها رو هم اضافه کنید و حسابی مخلوط کنید. بعد هم پیاز و فلفل دلمه خرد شده رو اضافه کنید و با هم ترکیب کنید. حالا این جوجه ها حتما باید چند ساعتی توی یخچال استراحت کنن. بعد هم به سیخ چوبی بکشید و توی تابه با روغن کم همه طرفش رو سرخ کنید. حین پخت هم حتما از کره و زعفرون ذوب شده روش براش کنید. حالا این جوجه رو روی منقل یا توی ایر فرایر هم میتونید درستش کنید. خیلی آبدار و خوشمزه میشه. درست کنید و نوش جونتون.